داستان تاج شهبانو فرح پهلوی روایتی است ارزشمند که همیشه شایسته یاد کردن است. اعلیحضرت محمد رضا شاه پهلوی که تا قبل از ازدواج با بانو فرح دیبا در سال 1955 25 سال پادشاهی ایران زمین را در اختیار داشت، مراسم تاجگذاریش را تا زمانی که قلباً خود را سزاوار آن تاج بداند به تعویق می انداخت، تا اینکه آن روز باشکوه در تاریخ 26 اکتبر 1967 بر صفحه تاریخ ابدی شد. قرن‌ها بود که فقط سلاطین مرد تاجگذاری می شدند که این آیین با اراده و خواست شاهنشاه ایران و به دنبال امتیازات اعطا شده در مفاد انقلاب سفید در زمینه حقوق برابر زنان متحول شد. شاهنشاه ایران شریک زندگی خیش را نیز برازنده داشتن تاج پادشاهی می دانستند. اما تا بدان زمان از آنجایی که قرنها از تاجگذاری یک ملکه می گذشته، تاجی برای تاجگذاری یک ملکه وجود نداشت. تاجی نو می بایست تدارک دیده می شد. نهایتاً در سال 1966 پیر آرپلز، جواهرساز برجسته برند فنکلیف ان آرپلز، دریافت که از میان طرح‌های بسیاری از درخواست دهندگان از جمله بولگاری و بوچرون، دولت ایران طرح او را انتخاب کرده و بدین ترتیب این امر پر افتخار نصیب او شد. پایبندی به سه اصل مهم مطرح شده از سوی دولت ایران لازمه خلق این اثر بود. نگین‌های تاج و جواهرات تاجگذاری باید از گنجینه پادشاهی ایران برگزیده می‌شدند. هیچ یکی از نگین‌ها و جواهرات نباید از ایران خارج می‌شدند و در طرح تاج شهبانو حتماً سرنگ سبز و سفید و سرخ پرچم باشکوه ایران زمین استفاده می‌شد. پیر آرپلز کارگاهی در محوطه گنجینه ملی به پا کرد و طی تدابیر شدید امنیتی که 6 ماه به طول انجامید تاج شهبانو را تکمیل کرد. قاب تاج از طلای سفید ساخته و پرداخته و با 1 کلاه مخمل سبز رنگ آسترکشی شد و شامل 36 قطع زمرد، 105 مرواری، 34 یاقوت، 2 لعل و 1469 قطع الماس می باشد. درشت‌ترین زمرد با وزن 92 قیراط در مرکز آفتاب تاج و در جلوی آن طراحی شده. 2 لعل درشت 83 قیراطی و مرواریدی بزرگ به اندازه 22 میلیمتر که در مجموعه وزن تاج را به حدود 2 کیلوگرم می‌رساند. همراه فنکلیف ان آرپلز همچنین گردنبندی از پلاتین و طلا برای مراسم تاجگذاری طراحی کرد. گوشواره‌هایی نیز هماهنگ با طرح تاج از دیگر آثار فنکلیف به گوش آویختند. فنکلیف جواهرات دیگری نیز جهت مراسم تاجگذاری طراحی و خلق کرد، از جمله زیورالاتی برای دختر و خواهران پادشاه. به درخواست شهبانو که لباسش شبیه ملکه‌های غربی نباشد، پیراهنی سفید، آستین‌های باز و تنپوش تاجگذاری توسط مارک بوهم، هنرمند خانه کریستیان دیور، طراحی و تولید شد. شنل 6 متری لباس همراه با گلدوزی نقوش ایرانی و آرم دربار پادشاهی روی مخمل سبز و مزین به الماس، یاقوت، زمرد و طلادوزی‌های مختلف است از سوی خانم پوران درودی، طراح و دوست دوران جوانی شهبانو فرح پهلوی طراحی و اجرا شده است. موهای ملکه که به شکل زیبایی مطابق مد دهه 60 آراسته شده بود، زیبایی تاج فوق‌العاده ایشان را تکمیل می‌کرد. در خلق آثار هنری بدون شک عشق سهم بسزایی دارد و هنرمند جدایی از اثری که خلق می کند، داستانی از عشقی پنهان در پس هر اثرش در دستانش می پرورد.
هرچه سرچشمه الهام هنرمند اصیلتر و غنی‌تر باشد، اثرش تأثیرگذارتر و چشم نوازتر خواهد بود. اعلیحضرت همایون محمد رضا شاه پهلوی، شاهنشاه آریامهر، بزرگ ارتشتاران، به دستان خود تاج جدید را بر سر همسر خود اولی حضرت شهبانو فرح پهلوی، ملکه ایران زمین نهادند. شنل تاجگذاری شهبانو فرح پهلوی همراه با تاج ایشان در موزه جواهرات ملی نگهداری می شود.